آره مسیح بفرستیم دلت بسوزه. مسیح دلت بسوزه. خب داستان از اینجا شروع شد که تصمیم گرفتیم من و نیاز و مسیح با هم دیگه بریم رامسر. مبینا جونم بهمون اضافه شد و از اونجا رفتیم اول یه صبحونه دبش بزنیم تو رگ. صبحونش خیلی چسبید، از طبیعتش استفاده کردیم و از این قسمت بود که یه یار جدید بهمون اضافه شد، پشندی و مبینا. رفتیم هتل رو تحویل گرفتیم. مبینا کلی با پشندی حال کرد. موقع شام تصمیم گرفتیم پاستا و پیتزا بخوریم. پاستاش خوشمزه بود ولی پیتزاش لاغر و نازک. ولی ما ستا رو خوب